سلام دوستان عزیز. شعر ایجاد کرده خود را برای دوستان اینترنتی هم از سبب بالا رفتن نرخ اینترنت نوشتم که قرائتتان میکنم با نام خیربادی با دوستان اینترنت. گران شد نرخ دیدارت، پناهت بر خدا ای دوست. خدا یار و مددگارت، پناهت بر خدا ای دوست. تمام شد کار اینترنت، دیگر چون شعله امید. سلامت را کی می آرد، پناهت بر خدا ای دوست. کجا دیگر مرا بینی، کجا شعری مرا خوانی. نسازم صبح بیدارت، پناهت بر خدا ای دوست. ببخشا گر سحرگاهی تو را بی پیک آگاهی. بلای که داده آزارت، پناهت بر خدا ای دوست. ایا ای رشته دوستی، گسستی به یگان سستی. ادا شد مال بازارت، پناهت بر خدا ای دوست. سخنها مانده در دلها، همه شد حرف باطلها. تمام شد با همه کارت، پناهت بر خدا ای دوست. به تاجیک عادت هر بار، اگر زم کندت بردار. خدا این خلق بردارد، پناهت بر خدا ای دوست. یقین هر یک کیهان، شود شام و سحر پزمان. شما را دوست می دارم، پناهت بر خدا ای دوست. نکن سویم نگاهی و وقتی خیر بودم. دریغ عشق زیبا تو را از دست دادم. کنون از من خلاصی، شناسی ناشناسی. بیرم هر جا که خواهی، همه دنیا بکامد. پناهت بر خدا باد از اینجا تا قیامت. کنون از من خلاصی، شناسی ناشناسی.